I don't appreciate it. I'm not a big fan of it. I'm not into it. That's not for me and I dislike it. شما کسایی که با کشورهای انگلیسی زبان زندگی میکنین مطمئنم این اتفاق حتما چندین بار قبلا به شما افتاده و در آینده هم حتما به شما پیش میاد. یکی با دوستا و رفیقای انگلیسی زبانتان بیرون برین برای چکر، گردش، خرید یا هر چیزی و رفیقتان از چیز خوشی به شما هم توصیه کنه که این چیز شما هم بگیرین. بعد شما از او خوشش نمیاد از اون چیزی که رفیقتان گرفته انتخاب کرده. چطوری اینو با انگلیسی برش میگین که من اینو دوست ندارم یا نمیخوایم یا ازش خوشم نمیاد؟ و دقیقاً شما از چه جمله‌ای به خاطر بیان موضوع استفاده میکنین؟ خیلی مشتاق هستم حتما از شما هم بدونم، در کامنت بنویسین که شما از چه جمله‌ای استفاده میکنین. اما 5 جمله‌ای که امروز به خاطر رساندن این جمله و این موضوع من براتون در نظر گرفتم براتون بیان میکنم. Number 1. I don't appreciate it. I don't appreciate it. یعنی که من نمیخوایم. اگه تحت لفظی معنا کنیم که من برش ارزش قائل نیستم. یعنی همون من نمیخوایم. I'm not a big fan of it. I'm not a big fan of it. این من اصلا دقیقش نیستم. یا دوباره هم سادهش نمیخوایم. That's not for me. That's not for me. برای من ساخته نشده. دوباره یعنی همون ساده که نمیخوایم. I'm not into it. اگر کلمه به کلمه معنا کنیم یعنی که من در خطش نیستم یا خلاصش همون که نمیخوایم. و آخری و شاید معمول ترینش که همه شما استفاده کنین I dislike it. I dislike it. بازم همه که نمیخوایم یا دوستش ندارم. I don't appreciate it. I'm not a big fan of it. I'm not into it. That's not for me and I dislike it. امیدوارم که براتون مؤثر واقع شده باشه.